دل آفتابی ای محبت به دل آفتابی ای محبت به دست ما کتابی ای محبت به دست ما کتابی ای محبت. دختران عزیزم، ما در فصلهای گرما من این چیزها رو برای خود ذخیره کردیم. در این خم دخترای مهربون گندم رو ذخیره کردیم. این گندم رو بینید که گندم در خانه باشد، ما خاطرمون جمع که کی وقتی که خواهیم مردان خاندان رفته این رو ارد کرده میبیایند. این جوری ها رو بینید، شما چه ناز میدونید که همین با نیم پیاله جوری وقتی که این رو میکوبیم و نیم پیاله ماش چقدر یک خوراکی زیبا، یک خوراکی که همین خیلی منفعت دارد به سلامتی آدم مثلا مهیا کرده ممکن که اون رو آش جوری میگوییم. در معرکه ها تو همین دم همین آش جوری رو در فصل های هم سرما هم گرما ما استفاده می‌کنیم. در مردمان شریف ما حتی همین گوشت رو یعنی که زیر روغن کرده پخته میمونند. اینا ببینید، این همون از فصل مهرگون که با پایان ماه اکتبر موافق می آید. اینا ببینید، این بادام هایی که نوع‌های زیاد دارد در اینجا اون رو ذخیره نمودیم. این بادام ها رو ببینید، این قدر به سلامتی هم منفعت دارد. سپیدم مثلا خوردن بادام اینا بینید هیچگاه از منفعت خالی نیست. اینجا دیگر نمودی زردالو اینا بینید، این رو بوبویی میگویند که به سلامتی آدم بسیار فایده دارد. امروز ما خاطرمون جمع است که ما وای رو به معلول تناول کرده میتوانیم. دختران مهربان، من دیده در یک همین انبارخانه ما چقدر ما مساله ها رو از همین وطن خودمون مثلا من ذخیره کرده میتوانیم که این باعث سربلندی هر یک خاندان است که شکم سیر از غم ها دور است. اکنون اینا بینید که دختران مهربان، مردان خاندان ما در فصل های گرما اونها هیزم های غوث رو هم مایده کرده هم به آشتان آماده کردن هم به پیشکشی و در لب تنور ما در جای بارون پناه ایستاده است که پیما شما از این مساله ها خوراکی زیبا آماده کرده میتوانید. به دست ما کتابی ای محبت. با یک جهان مهر و محبت و اخلاص و صمیمیت عزیزان ارجمند، ما درود و پیام سرشار خویش را بهر شما نثار می‌داریم. برنامه آفتاب محبت تقدیم خاندان شما. این بار موضوع ما از تنظیم بودجه عائلوی نوخانداران است. ما از این لحاظ با استادان ارجمند یک صحبت خاصه می آراییم. ما را همراه باشید. به دست ما کتابی ای محبت. تنظیم کردن بودجه عائله خاندان، این پیش از همه از خوشدامن، از مادر خاندان تقاضا میکند که برای نوخانداران البته پدر و مادر خسور و خوشدامن حصه ارزشمند خود را گذارند. شما چی نظری دارید؟ تنظیم بودجه عائله یا مشخصتر گوییم صرفه و سرشته‌کاری در خاندان پهلوهای خیلی زیاد رو دارد. مثلا صرفه و سرشته‌کاری در روزگارداری، صرفه و سرشته‌کاری در مثلا جهاز برای فرزند، مثلا جهاز نمودن، صرفه و سرشته‌کاری مثلا در خراجات عائله که مثلا همون زن و شوهر جوان با همون راهبری با سربری بزرگان خاندان مثلا چگونه قدم های نخستین خود را میگذارند برای مثلا ادامه دادن حیات نوی عائلوی خود. یعنی موضوع های خیلی زیاد است که تحقیق علایده رو میخواهد. اگر ما صرفه و سرشته‌کاری رو امروز از دیدگاه ما در مثلا مسئله صرفه سرشته‌کاری تنها در روزگارداری، در عائله‌داری، در سر آشتان، دیگ و طبق، خوراک و نان و نمک اگر گوییم، اینجا هم میخواستم اندک اندیشه رو دوربینانه گویم. معلمه مهربان که همین جوانان ما، مادران عزیز، همین دختران بانوان گرامی خود میدونند که اگر مسئله نان و نمکی که امروز پیشوای معظم ملت امکانیت و اون سیری و اون پوریه که برای جمهوری ما
مهیا نموده‌اند. این همه ناز و نعمتی تاجیکستان بیست آسا از دیدگاهی هر یک کس باید بیند که تنها در جمهوری ما چنین است، نه در همه جا. پیشوای معظم ملت بارها به این چیز روی می آورند و این را بینید که همین قدر زیبا و پرمحتوا میگویند که ای مادران گرامی، همین فرهنگ آیله‌داری را به دختران خود با نور چشم آموزید. یعنی که هزاران هزار صرفه و سرشته‌کاری در خاندان موجود است. تنظیم بودجه عائله خاصتا در عائله های جوان البته سرچشمه میگیرد از خوشتامن، از مادر مهربان که اکنون حال و حاضر برای همان دخترکی که نخستین مراتبه به خانه امید خود قدم نهاده است و او باید بسیار نیاز دارد به یعنی که طرز پند خوشتومن، مکتب خوشتومن و یعنی که انا همون زندگی سازی خوشتومن به نهایت نیاز دارد. درست است، خوشتومن البته خوب میشد مادران مهربان که این عروس رو به خاندان خود همچون چگونه که قبلا گفته بودیم در برنامه های پیشین همچون فرزند خود قبول می نماید و از ابتدا سر کرده، از ابتدا برای مثلا همون در سری آشتون حتما در همون شرایط خانواده که از خاندانی همون دخترک کلا فرق میکند آماده میسازند. یعنی که زندگی سازی رو به اون کس به همین کلنی جوان البته میآموزند و همین سبقی که خوشتومن برای همین نو عروس میآموزند یک عمر سبق میشود. خوشبختانه امروز کلینای ما وقتی که مثلا طول چند سال حیات عائلوی را از مکتب خوشتومن میآموزند و سپری مینمایند، بعد میگویند خوشتومن من خیلی گفته بودن من این کارو باید این خیلی کنم، من این کارو این خیلی کنم. درست است، یعنی حتی برای همین آماده کردن خوراک به همین عروسی جوان محض خوشتومن فهمانده میتونند که دخترم عائله ما که مثلا از همین قدر نفر عبارت است، برای خوراک مثلا شوربا یا برای دیگر خوراک من همین قدر محصولات میاندازیم بچم، تو همین رو دانسته گیر. اگر مهمون بیاید اندکی زیادتر، یعنی که انمو صرفه و سرشته کاری زندگی سازی رو محض انمی خوشتومن به همین نو عروس حتما می آموزد و همین گونه این نو عروس یعنی که نو عروسی صالحه که می خواهد البته که زندگی همین یک سعادتمند رو داشته باشد، در حقیقت چیزهای بهترینه که خوشتومن در حیات خود میکنند پس سر میکنند و تجربه غنی دارند در روزگارداری، در صرف و سرشته کاری، در تمام پهلوهای حیات عائله داری و به خود جبیده میگیرد. چیزهای مهم رو از خوشتومن می آموزد و این سبق برای او یک عمر البته به کار می بیاید. هرچند که پیشوای ملت بسیار جهد می نمایند که انامین محض توی و جشنواره ها و هم مراسم های ما به نهایت یعنی که از روی یک عقل و فراست سپری شود، ولی متاسفانه بعضا به این چیز رعایت نمی کنیم، ولی این عاقبتی بد می بیارد که نه همین در عائله وقتی که یک مهمونی عزیز می بیایند شاید برای یک برده گوشت یک دو نانکی مثلا و یا چهار همین تنقیسی میکشند. البته این یعنی که تاثیر خود رو مدت های زیاد میگذارد، البته با بودجه عائله تاثیر خود رو البته میرسوند. بیننده‌های عزیز و ارجمند، جوانان عزیز، مادر خیلی سخنهای ارزشمند گفتند برای شما، یعنی که بخصوص برای جوان دختران ما که در آینده عروس می شوند، در آینده زندگی مستقلانه را میبرند، از سر میگذرانند و از گفته های استادان خیش، از گفته های چنین مادران ارجمند برخوردار شده برای زندگیشان استفاده می کنند. بیایید برای مادری ارجمند هر یک شما، برای معلمی مهربان که اینقدر سخنانی سودمند گفتند، یک ترانه ناب در وصف مادر همراه شنویم از ناظم جان رحیموف. بعد صحبتمان را ادامه دهیم. مرحمت. بر جانی خیشتن چی قدر تو جفا کنی، تنها برای
خاطری فرزندها کنی، خود را همیشه پیروی کاری خدا کنی. تو از همه بزرگ سجده بنامد، تو از همه بزرگ آدم عطا کنی. ما در هزار شکر تو هستی نشاط است، ما در هزار شکر تو هستی حیات است، ما در هزار شکر تو هستی نشاط است، ما در هزار شکر تو هستی حیات است. در کودکی ز دامن دستت کشیدم، هر جا روی با ذوق خود سویت دویدم. من باز از محبتی تو آرمیدم، گویا به گرد دامنی تو من رسیدم. من باز از محبتی تو آرمیدم، گویا به گرد دامنی تو من رسیدم. ما در هزار شکر تو هستی نشاط است، ما در هزار شکر تو هستی حیات است، ما در هزار شکر تو هستی نشاط است، ما در هزار شکر تو هستی حیات است. امروز نیز شکر بگویم به نام تو، شکری من از تو از احترام تو. امروز نیز شکر بگویم به نام تو، شکری من از تو از احترام تو. هر روز بر جهان برسانم سلامی تو، تکرار میکنم به غزل ها کلامی تو. هر روز بر جهان برسانم سلامی تو، تکرار میکنم به غزل ها کلامی تو. ما در هزار شکر تو هستی نشاط است، ما در هزار شکر تو هستی حیات است، ما در هزار شکر تو هستی حیات است. و دستی ما کتابی ای محبت. البته تنظیم بودجه عائله در عائله های جوان این از اون شهادت میدهد که
خیلی که پدرانی روزگاره، مادرانی زندگی سازی ما اویلشان را بانی کنند، همین را حلقه پیوند جوانان ما گرفته می روند. اگر در خاندان سرشتکاری باشد، همدیگر فهمی باشد، تنظیم باشد و همین خصلت های حمیده انسانی که از مادر و مادرکلان های ما، از بابایان ما به ما میراث آمده است، ما رعایت کرده باشیم، زندگی جوانان ما البته شایسته می شود. شما چه نظری دارید استاد ارجمند؟ اگر نظر انسانی را به سالهای تاریخی دور روان کنیم، اون میراثی بای تربیوی که نیاگان ما به ما هدیه کردن اساس شده میتواند، لیکن از سبب آن که از آن میراث ما خصوصا جوانان حاضر به معیار ضروری آنقدر استفاده نمیبرند، در حیات جوانی خودشان بعضا عذاب‌ها دچار میشوند. حاضر گپ درباره آن رفت که کلین جوان اویله آمد، خوشتامن باید به او کارهای زندگیداری را یاد دهد. اندیشه من همچون پدر سرشتکاری را یاد دهد. اندیشه من همین که کلین را به سرشتکاری از روزی که دختر بچه در خانه تولد شد، در خانه پدر و مادرش هم تربیه کردنشان در کار. برای چی؟ برای اینکه اون مهر و محبتی که مادری خود کلین نسبتی فرزند خودش دارد یگان بیگانه داده نمیتواند. اگر هر یک مادر خواهد که دخترش خانه یگان کس برود و صاحب بخت شود، او را همه طرفه همچون فرزند به حیات سالم انسانی مادروار تربیه کردنش در کار. گپ مادر به گوش دختر نسبت به گپ خوشتامن فارمتر میفراد، از سبب آنکه به گفتار و کردار خوشتامن کلین آنقدر حالا آشنا نیست، گرچنده گپ فایده آور باشد هم به گوش کلین دیگر خیلی میتواند. بنابراین کلینان برای گپ های فایده آوری خوشتامن ها رو بعضی کلینان گپی نادرست فهمیده رنجیده طبقت جواب میگردانند. در اینجا علاقه بین خوشتامن و کلین گویا کمی باشدن خود یک خنوکی پیدا میشه. بنابراین کلینای جوان آن تماشابینانی که از آینه نیلگون میبینن، از عروسان خواهش من همین که دانند که هیچ مادر برای وقتی فرزندی خودش بی‌طرف نیست. خوشتامن هم میخواد که حیات پسرش شیرین باشد. من میدونم که شیرینی حیات پسر با مددی همسرش میشه. بنابراین در نوبت اول گپ که درباره زندگی میرود، هم کلین هم داماد صاحب عقل رسای انسانی شدنشان در کار. اگر عقل رسای انسانی نداشته باشند، صرفکاری هم در آن خانه در گمان که باشد. بنابراین همه چیز اگر عقلانه قبول کرده شود و عقلانه صرف کرده شود، در آنجا سرشتکاری هم هست، در آنجا خوشی هم هست، در آنجا خرسندی هم هست. بعضی ها استاد ارجمند، بعضا انسان هایی هستند که در زندگی از روی حاضرا حضور، غایبا منظور عمل میکنند. یعنی که اون چی که همین روز است، هر چی داری بخور و غمی فردا رو مخور، چون به فردا برسی روزی فردا میرسد عمل میکنند که البته با بودجه عائلشان تاثیر بدی خود را میرساند. ما مردی خانه رزق بیارنده لیکن صرف کننده همسری خانه. زندگی خراب می شود اگر از درآمد خانه برآمدش زیاد شود. چون که اگر 100 سوم درآمد شود و 102 سامان صرف شود و 2 سامانش با از کجا پیدا شد هیچ کس نمیداند، اهلی همون خانه به 102 سامان خوردن عادت میکنند. انوای مردی که شب تا سر کار میکند و 100 سامان میبیارد، قدرت 102 کردن ندارد، منکن بینید که در خانه خیلی
دردها پیدا می شود. بنابراین در اینجا کمتر اجدادان من گفتگی و یک بریده نان خود قناعت کن، استریلای با عالم کن. این ما کدام برنامه با گفتگی بودم به معنای آن که صبر، طاقت، عقلانه درآمد همین خیلی صرف کنید که از وی کمی باز ماند، در یک ماه 30 روز باشد و کم کم ماند، ممکن که باز 2 روز دیگه شما ریسک از همون ریسک هر روزتان ماند. همین طور دو روز ببینید که در 10 سال چقدر میشه. آدمان آرزو میکنن، هوس میکنن زندگی بهتر کردنی، لیکن در سرشتکاری همه چیز. اگر در عائله عقلانه سرشتکاری شود، بایشوی و دولت شوی ریشش هم در همین سرشتکاری. برای چی ما جوانا و گساسیم که تحصیل کنیتون، خانیتون، یاد گیریتون. همین صرفکاری، عائله داری هم یک علم حیاتی است. این را هم آموختن در کار. در باری علم عائله داری، صرفکاری در کتاب ها بسیار معلومات های زیاد هست. یک عائله بوده سو هر باری که کلین پیش از دیگ با انداختن کاسه و گرونج گرفته بیاد، کلان سال زنه که خانه همت میکرده سه بسم الله میگفته سه گرفته کاسه من دست میگفته که اینش اکنون اوقات کنید. همین یکته گرفتنشون یکته خونچه پور شدگی وقتی که خانه و ریسک ادا میشه و دو اکنون ما شما نمیدانیم که مهمان از کجا میبیاد. مهمان چند تا میبیاد. مهمان فرستاده خدا میگن. اما مادامی که مهمان ها بسیار آمده و صرف شد در یک روز ریسک خانه و جمع شدگی ادا شد، گفته خاننگی ها در خیال میفران. ثانی اما مادر کلان میگن که ما اینجا توپ شدگیش گرفته استفاده برایتان. همون توپ شدگی یک روزه ریسک شرایط میتید که مرد خانه بازار برود، باز خرید کند، بیاد و خانه کمچینیش پر کند. اگر همون چیز نباشد چی؟ اگر همون چیز نباشد و یک باره به آگاهی و دوستی نزدیکتان شما خبرگیری بیاد. خانه و در خانه هیچ چیز نیست. شانی خانه را، شانی خانواده را از اجیق تا به مجیق مهمان میبرد. بنابراین در خانه سرشتکاری، در خانه مهر، در خانه محبت نسبت به یکدیگر باشد، قدری یکدیگر به رسیدن باشد، همین خیلی خوشی و همین خیلی بخت را می‌برد که شما یگان روزی کمی نمی‌بینید. بنابراین از جوانان همین را خواهش میکنم که دختر اگر به خانه کس کیرین شده رود، مادر شوهرش را تا ندگر از مادر خودش بلند دارد برای بخته شده. اگر نتاند اقلن برابر مادر خودش داند. در همون وقت وای مادر عروس یا اینکه خوشتامن و کیلین سیر و اسرار در باطن مادرش بودگیشه ثانی داده میتواند. چون که مادران تیز حس میکنن. بعضی کلینا بار میکنید، بعضی کلینا از سبب آنکه نمیفهمند در چهرهشان همین خیلی یک دود پیدا میشود که گویا که خانه همه دیواراش آلوده شد. کنی وای خانه ثانی تاب میشود و اوقات با مزه میشود و خوشی میشود و خرسنده میشود. نه، الان درگاهی که میبیایتون خاک هم خانه در دیوار خانه الان خسر و خوشتامن عرق جمین کرده، حیاتش را صرف کرده برای شما دو تا جوان پسری خودش و کیلین هدیه کرده که زندگی تا چقدر تانی خوش گذران. علف درخت همه سبزنده با آب سبزد، انسان با دعای نیک. برای دعای نیک را گرفتن حتما از شما باید نگاهتان به، سخنتان به، رفتار و گفتار کردارتان به همین یک شیرینی برآمده است که سرشتکاری اساسی چهره کشاده، سرشتکاری این اساسی عائله داری، سرشتکاری سبب میشد برای عائله ویران نشدن. بنابراین در عائله های جمعه تحکرسی زندگی و نشان عقل و نشان فراست، نشان انسانی و انسانیگری.
ای پسر باشد همایی روزگارانت پدر، ابتدایی روزی نیکو بختی خندانت پدر، چشمه ای روحی روان و نوری وجدانت پدر، در تلاشی زندگی تدبیری سامانت پدر، رهبر و مشکل کشا و مشکل آسانت پدر. عمری انسان است ناتکرار در خاطر بدان، خاکی هستی تا توانی شو حلیم و خاکسار، توزی پند و تلخ و شیرینش همیشه یاد آر، کاری نیکو عزم و نیکو نامی نیکش پاسدار، قوتی دل می شود در روزی میدانت پدر. تخمی که در زمینی زندگی افکنده، زان سبب هم بین مردم فاضل و ارزنده، تا دمی که پیرو است زنده است زنده او، نامی نیکی خاندان را دائما پاینده، تا دمی که پیرو است زنده است و زنده او، نامی نیکی خاندان را دائما پاینده، آبرو اعتبار و شفقت و شانت پدر، رهبر و مشکل کشا و مشکل آسانت پدر، هر شب و هر روز باشد در غمی جانت پدر. و دستی ما کتابی ای محبت. یک سوالی کنم، ما در بابت سرشته‌کاری تنظیم بودجه اویلوی جوانان حرف زدیم. اگر ما امروز نظر کنیم از سببی کم بودنی آب انبارها قوه برق کمی محدود است. این البته موقتی است. در خاندان همون قوه برق را هم سرشته‌کاری کردن. مادر کلان‌های ما میگفتن که اگر وقتی که چشمی روز میکفید چراغ را خاموش کنید که از راهش میماند. این البته یک حکمت خود را داشت، یعنی که هر یک چیز، هر یک کار فرهنگ خود را دارد. بعد امروز ما نظر میکنیم به زندگی مردم دیهات. وقتی که انگشت استفاده میبرند، ذخیره میکنند در بهار، در زمستان برای صندلی رو گرم کردن، برای خانه ها رو گرم کردن، برای یعنی که پیچکای بخاری رو گرم کردن، آنها از انگشت استفاده میبرند و همون انگشت رو هم
طرز استفاده کردنش رو باید که جوان پسران دانند. برای آنکه به قدری امروز رسیم همان را از خاطر برآوردن در کار نه. ما دیدگان وظیفه دار هستیم که همان روزهای سخت رو شما بگوییم که همین خیلی روزهای سخت بود که 1 ساعت 2 ساعت نه، هفتش روزش هفتهاش قدی چراغ عموما نبود. الان صبر و طاقت و امید و خواهش روزهای نیک را دیدن بود که ما همین روزها رسیدیم. من بینیتان حکومت تاجیکستان برای آبادی وطن و چراغان کردن بسیار خدمت‌های زیاد کردگی، لیکن ما همین چیز را هم از خاطر فراموش کردن ما در کار نیکی باد هوای ما شما اختیار ما شما دنی اینه قبول کردن میتونیم. اختیار ما و نه کی باران میشد، کی برف میشد، کی بارش میشد. اگر ما در خانه این فکر شخصی من، لیکن همین فکر بعضا جوانان حاضر آنقدر قبول نمیکنن. چراغ برای در و دیواری بی آدم نه، چراغ برای انسانی زنده. فرض کنیم همون خانه در آمدید، من همین خانه در آمدید یگان تا کارتان هست، چراغ در میگیرانید، همون کارتان رو بود میکنید، برامداسه میگه خیلی خاموش کنید همون چراغ. این در و دیوار محتاج چراغ شما نه. همین کار نمیکنن بعضی جوانان. برای همون سرشتکاری در اینجا در همین برق هم سرشتکاری بسیار چیزی در کاری گم درباره دهات رفت، درباره انگشت رفت. من اکنون بینتون جوانان ما بی‌سواد نیستن. ما شما خود پسر و خود دختر رو از مکتب میانه خصوصیت های انگشت رو نقض میدانیم که در وقت سوختن از خودش یک گازی نادرکاری میبرد. علاودانی صندلی و کمر هم تو لوچ سوزانده ماندن در کار نیه. حاضر مخصوص پیچکه‌های صندلیگی یعنی که کمر میماند یگان خیل بوی تفش بیریم به نمیبرد، همون مرد خانه ساختنش در کار. در اینجا شخصی متصدی عائله برای اهل خانواده و خطر و دچار نشدنش فکر و خیال کردنش در کار. در بعضی حالت ها کمتر کمر ماندگی حالتند هم آدمای مسافت همونجا رشتی پخته بالاش میمانند. رشتی پخته از همون تسبیح و گرمی خودشون میگیرد. کمر گرچندگی سوخته ادا شودم گرمی غشت هست کو با 1 ساعت نیم ساعت برای همون گردی صندلی خواب رفتگی ها گرمی میتید. در خصوص استفاده انگشت من گفتنی بودم با عروسان جوانمون که از همین خوشتومن ها آموزن. مثلا اون چیزی که من از خوشتومنم از مادر مهربانم دیدم چنین بود. اونها برای صندلی انگشت خوکه رو استفاده می بردن یا برای پیچکه حجمش بزرگتر رو استفاده می بردن. خاصتا برای همین صندلی که یکی از مثلا فرهنگ قدیمه ما هست که ما همین صندلی زیبا داریم، گردی اون چی قدر حکمت های می شود در تاجیکان ما. اکنون امروز در استفاده انگشت من با همین عروسان گفتنی هستم که مادر بزرگان ما چنین میکردن یا مادر مهربانم همین انگشت رو یک بوره با صندلی نیو وقتی که حولی زمینوکی است در همین آشتان همون انگشت رو وقتی که یکون خوراک پختن و همین لخچه زیبا دارد و یا همون آیسته که و اول کم درک و چی لخچه بعد کمور بعد با لخچه رو بالا و آیسته میپوشیدن و مدتی اکنون دقیقا نمیدونم مثلا 1 ساعت 1 ساعت و همون انگشت آیسته سرخ میشود و همون یک گازی که به ارگانیسم ما به نهایت و چی ضرری زهرناک است به مرگ میبرد همون دور میشد و آیسته اون رو گرفته به صندلی میانداختن. الان هر دفعه که مثلا در روز زمستان در مثلا بارونگری اگر امکانیتی در آشتان یا در تنور سرخ کردن انگشت نباشد، این دفعه کلنی خاندان وقتی که وای لخچه قریب 24 ساعت همین سرخ میستد گرم کگ میستد الکه بوی وای رفتگی. این دفعهش به من همین خیلی آموختگی هستم همین لخچه که وای کمر سوپ دیگر وای بوی نداره وای بوی رفتگی است الکه در بیرون و یا کم در پیشتر میکشیدند و
قفای وای باز کومری نو رو میاندازن. اکنون این لحظه خطرناک است. با لخچه رو بالای وای کومر میکنن که خیلی خطرناک است. در این وقت درو تریزه رو حتما میکشوین. چخیل همین پدر بزرگای ما مادرای مهربان ما میگن که مثلا پایتون که گرم شد اعضای بدن خوب گرم میشود. مدت کمتر همون درو تریزه رو کشوده میمونه، لیکن پای اونها گرم که است و چه همون گاز برآمده میرود. ثانیاً هیچ وقت شبانه کلینای محترم عزیزان گرامی شبانه هیچگاه انگشت رو به صندلی ناندازید. یگان نفر یگان مرتبه مادر مهربان من یا خشتمان مهربان من یگان مرتبه برای من ناموختند که انگشت رو شبانه به صندلی اندازم. هیچگاه همیشه سحر صبحیدم انداخته شده بعد خانه رو سکین روچی میکردند. من گفتنی هستم به عروسان زیبا با همین خشتامنای قدردان که مکتب بزرگ دارند، انا همین تمام زندگی سازی رو در سرپا و سرشتکاری در هر یک مثلا جبهه حیاتی اویلوی باید آموزنده باشند. تشکر برای اینقدر صحبت نابجزا، صحبت البته برداشتنی. من فکر میکنم که جوانان سعادتمندی ما از گفته های شما یک جهان معنی برداشتند و در آینده برای زندگیشان استفاده میبرند و هر یک کار، هر یک عملی که در روزگاری پدران و مادران ما بود یک فرهنگ خود را داشت. البته اگر هر یک انسان زندگی خود را با عقل سالم، با نگاه سالم به کار برد، زندگیش به پیش می رود، زندگیش آباد می شود و هیچگاه خاری هم نمی بیند. بیننده های عزیز و ارجمند، اینجا رسیدیم به فرجام برنامه. تا دیدن دیدار سعادتمند باشید. به دل آفتابی ای محبت، به دل آفتابی ای محبت، به دست ما کتابی ای محبت، به دست ما کتابی ای محبت.